8مین عادت ضد تنبلی. انجام 1 به 1 پروژه ها. بهانه‌ای که از میان می رود. احساس استیصال می کنم و بیش از حد کار بر سرم ریخته است. وقتی به دلیل انبوه حجم کارهایمان احساس استیصال می کنیم، با انجام همزمان چند کار سعی می کنیم دوباره سررشته امور را در دست بگیریم. مشکل اینجاست که انجام همزمان کارها بیش از آن که مسئله‌ای را حل کند ایجاد مسئله می کند. معمولاً وقتی توجهتان را به 2 کار همزمان معطوف می کنید تلاشتان نیمه می شود و به همین ترتیب کمیت نتیجه کارتان نیز به نصف تقلیل می یابد. به جای انجام فعالیت‌های گوناگون در یک زمان بهتر از عادت 1 به 1 را در خود پرورش دهید. لازمه این عادت آن است که بلافاصله دست به کار انجام هر فعالیتی که سر راه شما قرار گرفت بشوید. برای مثال بسیاری از مردم عادت دارند که ایمیل هایشان را از روی تلفنشان بخوانند. اما اگر شما اصل 1 به 1 را دنبال می کنید باید که اپلیکیشن ایمیل را از روی تلفن همراهتان حذف کنید و تنها در صورتی پیام هایتان را بخوانید که آماده پاسخ دادن به آنها هستید. 1 به 1 همچنین استراتژی مؤثری برای پروژه های دراز مدت است. بسیار پیش می آید که مردم در زمان واحد چند کار را با همدیگر انجام می دهند. اما استراتژی عاقلانه تر آن است که ابتدا یک پروژه را تمام کنیم و بعداً پروژه دیگری را آغاز نماییم. این عادت هم به شما کمک می کند تا در زمان مشخص کارهای بیشتری انجام دهید و هم این که برای انجام کارهایتان انگیزه بیشتری داشته باشید. برای مثال فرض کنید شما نقاشی هستید که با درآمد عایدی از انجام پروژه هایتان زندگی می کنید. همکنون شما 5 هفته برای کامل کردن 5 پروژه وقت دارید. گزینه‌ای که به نظرتان کارآمدتر است را انتخاب کنید. گزینه الف. هر روز اندکی روی هر 5 پروژه کار می کنید تا در هفته 5 هر 5 پروژه به اتمام برسند. گزینه ب. هر هفته یکی از پروژه ها را تمام می کنید. اگر گزینه ب را انتخاب کرده باشید درست گفته اید. علت آن هم به این شرح است. در هفته اول پروژه اول را تمام می کنید. در هفته دوم هم پول حاصل از اتمام پروژه اول را می گیرید و هم پروژه دوم را تمام می کنید. در هفته سوم هم درآمد حاصل از پروژه دوم عایدتان می شود و هم پروژه سوم را به پایان می رسانید. هفته 4 و 5 را نیز به همین ترتیب ادامه می دهید. تنها در صورت انجام پروژه ها به صورت یکی پس از دیگری است که درآمد و در نتیجه انگیزه ادامه کار را به دست می آورید. اکثر مردم از این نکته غافلند. وقتی عادت کامل کردن آنچه آغاز کرده اید را در خود پرورش دادید، لوپ های خالی که انرژی روانی لازم برای انجام کار را در خود می کشند سریعتر پر می کنید. اجرای این عادت. پرورش عادت انجام 1 به 1 پروژه ها مدتی زمان میبرد. اگر راستش را بخواهید خود من هنوز هم در شکل دادن به این عادت کاملا موفق نشدم و پیش می آید که چند کار را همزمان با همدیگر جلو ببرم. اما همیشه وقتی تنها یکی از پروژه ها را ادامه می دهم و بقیه را یا حذف و یا به آینده موکول می کنم نتیجه بهتری می گیرم. بهترین راه اجرای این عادت بدین شرح است. 1. تنها زمانی برنامه روزانه‌تان را شروع کنید که می‌دانید آن را به انجام می‌رسانید. 2. پروژه‌هایتان را به ترتیب سودمندی و محدودیت زمانیشان اولویت بندی کنید. 3. آنقدر روی پروژه الف کار کنید تا کامل شود. 4. سر جای اولتان برگردید و همین کار را با پروژه ب، جیم و دال هم انجام دهید. 5. با انجام مرور هفتگی و تحلیل درستی اولویت بندی هایتان از بازگشت به عادت پیشین انجام همزمان کارها جلوگیری کنید. به زودی در خواهید یافت که انجام 1 به 1 پروژه ها تأثیر شگفت‌انگیزی بر افزایش بهره‌وری شما دارد. علاوه بر آن به دلیل ایجاد انگیزه و هیجان حاصل از پایان یافتن یک پروژه امکان به تعویق انداختن پروژه های بعدی ضعیف‌تر می شود.